امشب اومدیم به یکی از هایپر مارکت ها توی بلوار پیروزی. میخوایم بریم ببینیم قیمت اجناس توی ایران توی این برهه زمانی چه قیمته. بریم با هم داخل. از یخچال لبنیات اگه شروع کنیم و گلچین چند تا پرطرفدارش رو نام ببریم، میتونیم به این پنیر سفید میهن اشاره کنیم که قیمت گذاری شده 36,000 تومان، حدود $1.20 میشه. یا این پنیر پگاه که 20,000 تومان قیمت گذاری شده، حدود 67 سنت. یا این ماست دبه‌ای پرچرب کاله که 69,900 تومان، 70 تومان قیمت گذاری شده و حدود $2.33. یا از این طرف میتونیم به این کره 50 گرمی اشاره کنیم، 13,000 تومان، حدود 43 سنت. یا خامه کاله که خیلی پرطرفداره، 15,000 تومان، دقیق 50 سنت قیمت گذاری شده. تا بریم یخچال اون طرفی رو بهتون نشون بدم. خب شیرهای بطری هم، این شیر رامک، یه شیر پرطرفداری، قیمت گذاری شده به 25,000 تومان، حدود 84 سنت. یا شیر بطری 3% پرچرب پگاه، قیمت گذاری شده به 20,000 تومان، حدود 67 سنت. و از نوشیدنی ها هم بخوایم نام ببریم، بریم سمت نوشیدنی های خارجی که بتونیم قشنگ مقایسه کنیم. خب توی نوشابه‌های پرطرفدار، این کوکاکولاهای قوطی 10,000 تومان قیمت گذاری شده، حدود 33 سنت. و 1.5 لیتریش 18,000 تومان قیمت گذاری شده، حدود 60 سنت. پپسی هم همین قیمت گذاری میشه. دقیقاً توی ایران کوکا و پپسی همیشه قیمتاشون با هم یکی بوده. توی بهداشتی فردی میتونیم به این اسپری های بدن نیوه ها اشاره کنیم که حدود 72,000 تومان، حدود $2.40. یا این مامای رکسنا که 73,000 تومان، حدود $2.42. بتونیم گلچین کنیم، این اسپری های الکل حدود 33,000 تومان میشه، $1.10 حدوداً. و این ژیلت ها بسته 5 تاییش حدود 50 سنت، دست تیغا حدود $1 و نخدندونا حدود 45 سنت، البته تکش جفتش. یا بسته های تیغای که با دست تیغ استفاده میکنن، بسته 10 تاییش حدود 50 سنت. و ادویه‌جات هم ادویه زنجفیل و خاکشیر و همه جور ادویه ها قیمتاشون بین 50 تا 80 سنت، بسته های 35 گرمی تا 50 گرمی. خب تخم مرغ بسته 15 عددیش 54,000 تومان، حدود $1.80. 9 عددیش 36,000 تومان، حدود $1.20. این زیتون ها زیاد طرفدار داره، 25,000 تومان، حدود 84 سنت. یا بخوایم گلچین کنیم، این کمپوتای آناناس 54,000 تومان، حدود $1.80 میشه. روغن 2 لیتری حدود 85,000 تومان، این هم میشه $2.84 تقریبا.
یا این کره بادام زمینی با قیمت‌های مشابه هم، خیلی نزدیک به هم، حدود $2 و بین 30 تا 50 سنت میتونیم از این قفسه اینا رو گلچین کنیم و قیمتشو بهتون بگیم. خب دیگه بخوایم به صورت کلی بگیم، این پوشک‌های کامل بچه حدود $5 قیمت گذاری میشه. دستمال کاغذی‌ها از حدود 80 سنت تا $3 قیمت داره، بسته به برند و تعدادشه. مواد شوینده، وایتکس و اینجور مسائل از حدود $1 شروع میشه، کفش دیگه $1 و چیپس و پفک و اینجور مسائل هم که خیلی تازگی ها ایران گرون شده و بسته های کوچیکش دیگه از حدود 70 سنت شروع میشه و تا $3 $4 هم قیمتاش قیمت گذاری میشه. خب دوستان، من سعی کردم یک سری از اجناسی که به صورت روزمره و یا پرطرفدار داخل ایران رو به صورت رندوم انتخاب کنم و قیمت‌هاشو بهتون بگم. باید به این نکته توجه داشته باشید که امروز قیمت دلار در داخل ایران حدود 30,000 تومان بود و قیمت‌هایی که ما چنج کردیم از تومان به دلار رو با دلار 30,000 تومانی تبدیل کردیم. خیلی خوشحال میشم که نظراتتون رو در مورد این سبک از ویدیوها به من بگید. شاد پیروز باشید، موفق باشید.